آقای خسیس خانه با پس کنن آقای اونجا رو ببینیم و برگردیم بالا. خوش رنگه. هلندشه که دارم اینجا. آره من
جلوتره اینجا هم داریم؟ نه همه انتقالم گفتن تموم شد عکسش هم بیارم
ولی سرده چون یخ نزنه. عرض نهیم بیا سایه کردم جام بده من بره سال 90 81 آره تو مسخره بود
هستید خانه بابت سر کنن آقای پول بده یالا بره یالا بره بیا خانم این کنه خیلی شد بیا 108 تومن